امشب در 24 گفتگوی مستقیم عراقچی و ویتکاف در ژنو زیر سایه اختلاف بر سر غنیسازی صفر. به نوشته وال استریت ژورنال، واشنگتن خواهان برچیده شدن تأسیسات فوردو، نتنز و اصفهان و تحویل کامل اورانیوم در برابر لغو حداقلی تحریم هاست. راهی شدن ناو جرالفورد آمریکا به سوی اسرائیل همزمان با تلاش‌های تازه در کنگره برای محدود کردن اختیارات کاخ سفید برای اقدام نظامی علیه ایران. و تلاش جمهوری اسلامی برای مهار و سرکوب موج گسترده اعتراضات دانشجویی، کلاس‌های دست کم 10 دانشگاه در سراسر ایران مجازی شد. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. خبری فوری داریم. دقایق پیش باراک راوید، خبرنگار آکسیوس، به نقل از یک منبع آگاه گفته استیو ویتکاف و جرد کوشنر از آنچه صبح پنجشنبه در مذاکرات از عراقچی شنیدن ابراز ناامیدی کردند. ساعتی پیش در ژنو سوئیس مذاکرات ایران و آمریکا بعد از چند ساعت وقفه برگزار شد و CNN میگه استیو ویتکاف با عباس عراقچی مستقیم گفتگو کرده. بخش اول مذاکرات امروز بنابر گزارش‌ها برای ساعاتی به دلیل اختلاف بر سر غنیسازی صفر متوقف شده بود. یک منبع آگاه هم به ایران اینترنشنال گفته دلیل این توقف پافشاری طرف آمریکایی بر غنیسازی صفر و تحویل همه اورانیوم با غنای 60% به واشنگتن بوده. در همین حال وال استریت ژورنال همزمان با شروع مذاکرات نوشته بود انتظار میره طرف آمریکایی از جمهوری اسلامی بخواد 3 سایت اصلی در فوردو، نتنز و اصفهان برچیده بشه و جمهوری اسلامی همه اورانیوم غنی شدهش رو تحویل بده. همکارمون احمد صمدی در محل مذاکرات از ژنو سوئیس به ما پیوسته. احمد، اطلاعاتی داره این ور اون ور به بیرون درز میکنه در مورد وضعیت مذاکرات؟ چه چیز بیشتری میدونی؟ بله، خب فراد اول بگم که مذاکرات آقای ویتکاف و عراقچی که در نوبت دوم در عصر حدود 1 ساعت و نیم پیش آغاز شده بود الان تموم شد و هیئت‌ها در حال ترک محل گفتگوها هستند و به این ترتیب ما شاهد گفتگوهای طولانی میان دو طرف نبودیم، برای اینکه اگر شما 1 ساعت و نیم رو به صورت غیر مستقیم حساب بکنید که نیم ساعت اون برای بردن پیغام و آوردن پیغام از این اتاق به اون اتاق میشه، ما شاهد یک سری گفتگوهای کوتاه بودیم در نوبت دوم و مگر اینکه گفتگوها مستقیم بوده باشه که باز هم کوتاه هست به هر حال برای موضوع به این مهمی و حالا باید ببینیم که در ساعت‌های آینده به هر حال طرفین چه اخباری رو به رسانه‌ها خواهند داد. به هر حال عباس عراقچی وزیر امور خارجه جمهوری اسلامی معمولا بعد از مذاکرات یک گفتگویی رو میکنه و حالا اونجا مشخص خواهد شد که روند به چه شکل است و همچنین منتظر میمونیم ببینیم که طرف آمریکایی از این گفتگوها چه موضوعی رو قرار هستش که به ما بگه، آیا به سمت پیشرفت رفتن یا اینکه همون خبری که ایرنا گفته بود امروز که اگر شکست بخوره به سمت جنگ خواهند رفت دو طرف، آیا این اتفاق خواهد افتاد یا نه. اما چیزی که درباره گفتگوهای امروز میشه بهش اشاره کرد این بود که به هر حال طرفین با مواضع خودشون که از قبل هم مشخص بود یک بار دیگه با تاکید بر اون مواضع به ژنو اومده بودند، اگرچه که جمهوری اسلامی اعلام کرده بود که یک بسته جذابی رو ارائه میکنه، ولی خب دیدیم که خبرهایی که اعلام شد نشون داد طرف آمریکایی موافق نیست و مهمترین بحث هم بحث غنیسازی اورانیوم در ایران هستش که خب جمهوری اسلامی به دنبال این بود که حتما غنیسازی رو داشته باشه در سطح 3.67% که خب معمولا برای سوخت نیروگاه‌ها استفاده میشه و همچنین حالا برخی کارهای علمی، ولی خب ایالات متحده اصرارش بر این بود که باید غنیسازی صفر بشه. اینو یکی از منابع دیپلماتیک به ما گفت و همچنین بحث خروج اورانیوم 60% از ایران که باز هم جمهوری اسلامی پیشنهاد داده بود که نیمی از اون رو به روسیه منتقل بکنه و نیم دیگر هم در یک بازه زمانی طولانی مدت احتمالاً فکر می‌کنم 2 سال زیر نظر آژانس بین‌المللی انرژی اتمی
اون رو رقیق سازی بکنن به 20% و ایالات متحده این رو هم نپذیرفته بود و آقای ویتکاف تاکیدش بر این بوده که تمام بیش از 440 کیلوگرم اورانیوم 60% ایران باید به ایالات متحده تحویل داده بشه و خب این خط قرمز بود در جمهوری اسلامی و به نظر نمیاد که بپذیرن، برای که پذیرش این موضوع یعنی اینکه علی خامنه ای دست خودش رو خالی خواهد کرد و با دادن همه اورانیوم خودش به نوعی به هر حال نمیتونه که اهرم فشار خودش رو حفظ بکنه. میگم باید منتظر بمونیم ببینیم در دقایق آینده آیا پذیرفته علی خامنه ای با توجه به اینکه موجودیت خودش و نظامش در خطر هست یا اینکه نه بر مواضع خودش اصرار کرده و ما باید شاهد احتمالاً درگیری باشیم بین ایران و ایالات متحده. و خب در خصوص سایر مسائل هم به نظر نمیاد که ما بتونیم صحبتی بکنیم. به هر حال مهمترین مسائلی که در این دور مطرح شده بوده اینها بودن، هرچند که جمهوری اسلامی خیلی تلاش کرد که از طریق رسانه‌های خودش این رو در واقع در جهان معرفی بکنه که خیلی منعطف بوده، دوست داشته که به توافق برسه با ایالات متحده. ولی خب چیزی که امروز از جلسه ما شنیدیم و اون چیزی که باراک راوید گفته که واقعا ناامید شدن ویتکاف و کوشنر از مذاکرات امروز، به نظر میاد که ما حالا میگم در دقایق آینده باید منتظر خبرهای به نظرم قابل تأمل و شگفت انگیزی باشیم. ممنونم از تو احمد صمدی، خبرنگارمون در محل مذاکرات در ژنو سوئیس. در دقایق گذشته هم خبرها از این شهر حاکیه که گفتگوها به پایان رسیده و هیئت‌ها در حال ترک محل گفتگوها هستند. طبیعتاً یک نگاه ما متوجه هیئت جمهوری اسلامی و ایالات متحده است تا ببینیم آیا نتیجه این مذاکرات داشته یا نه. روح الله رحیم‌پور، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از مسقط، و جاناتان سایه، تحلیلگر مسائل خاورمیانه در بنیاد دفاع از دموکراسی، از استودیوی ما در واشنگتن به ما پیوستند. آقای رحیم‌پور، با شما شروع می‌کنم. زمزمه‌های این ور آنور در مورد اختلافات جدی بین دو طرف مطرح شده از جمله توسط آکسیوس. آیا از آنچه که تا این لحظه شنیدیم به نظر شما امیدی برای دیپلماسی وجود داره یا احتمالاً این آخرین دیدار طرفین خواهد بود؟ درود بر شما همینطور جناب سایه و خدمت بینندگان محترم. آقای فرهزاد، همون لحظه‌ای که صحبت از این شد که طرفین قرار هست برای استراحت و مشورت با پایتخت‌ها، که منظور مشورت تیم ایرانی با پایتخت جمهوری اسلامی با تهران بود، مطرح شد و این خبر مشخص شد، در واقع میشد این گمان زنی رو انجام داد که مذاکره ها نتیجه چندان مطلوبی نداشته در برابر پیشنهاداتی که جمهوری اسلامی ارائه کرده. تیم امریکایی آقای ویتکاف و آقای کوشنر موضوعات دیگری رو مطرح کردن یا اساساً بر خواسته های ابتدایی که امریکا داشته اصرار و پافشاری داشتن و این در واقع جمهوری اسلامی رو برای گام چهارم مجبور به عقب نشینی میکنه. این نشانه اون بود. در 3 دور گذشته مذاکره ها 3 بار جمهوری اسلامی پیشنهاداتی داده، هر بار در پیشنهادات خودش گام های عقب نشسته. این که در این مرحله رفتن برای اینکه مشورت بگیرن از پایتخت، در واقع نشوندنی بود که برای بار 4 میخوان در یک عقب نشینی انجام بدن. این نشانه مفید و مطلوبی برای مذاکره کنندگان جمهوری اسلامی در این نوع از مذاکره ها نمیتونه باشه. و نکته‌ای که باراک راوید داره مطرح میکنه به نقل از ویتکاف، یعنی از نظر ویتکاف یعنی ناامیدانه بودنش، منطبق هست با اون چیزی که بسیاری از تحلیلگران داشتن. خیلی از تحلیلگران معتقد بودن که این آخرین امکان برای پیشگیری از جنگ هست. این اوج ناامیدی از دیپلماسی هست که به یک مذاکره‌ای به عنوان یک در واقع آخرین امکان نگاه میشه. آقای سایه، شما چطور ارزیابی میکنید؟ میگن خواسته های آمریکایی ها حد اکثری است و میزانی که جمهوری اسلامی حاضر انعطاف بده حداقلی. آیا میشه تصور کرد که دو طرف به یک نقطه مشترک برسن؟ همواره تصور همچین چیزی سخته، به خاطر اینکه ما باید برگردیم ببینیم ترامپ داره با خود امریکایی‌ها چجوری صحبت میکنه. آیا داره زمینه سازی میکنه یا خیر؟ و به نظر میاد که بله. وقتی که ما تحلیل بکنیم که چه توضیحی داد به کنگره برای گزارش سالیانه، به 3 نکته خیلی اساسی اشاره کرد در قبال ایران و ایران را تنها مسئله امنیتی واقعا امریکا میدونست. در نکته اول عنوان کرد که در قبال نیروی هسته‌ای جمهوری
جمهوری اسلامی هر چقدر که تهران انعطاف نشون نداده و از لفظ خیلی کلیدی تسلیحاتی شدن استفاده کرد. این نکته اول. بعد از اون هم وقتی که داشت راجع به موشک‌ها صحبت می‌کرد، وقتی که بحث شد سر اینی که آیا برد این موشک‌ها به امریکا میرسه یا خیر، عنوان کرد که بله، جمهوری اسلامی به زودی توانایی این رو خواهد داشت که در واقع خطری برای خود خاک امریکا محسوب بشه. سوم که از همش هم مهمتر بود، واقعا در پایان ترامپ تونست که اظهار بکنه که بله 32,000 نفر حداقل، حالا ما میدونیم اعداد طبیعتا از این بیشتره، ولی گفت که ده‌ها هزار نفر کشته شدن. و این سه تا نکته اساسیه، به خاطر اینکه امریکا در طول تاریخ همیشه برای این مسائل در واقع برای توجیه حمله به یک کشور یا در واقع دخول به یک مسائل نظامی استفاده کرده. برای همین واقعا باید ببینیم که لحن امریکا رو الان اگه شما مقایسه بکنید با زمان می 2025، اون موقع به صورت علنی هیچ وقت اظهار منفی و مثبتی در قبال مذاکرات نکردن تا حدی که خود اسرائیل بعد کارزار نظامی رو شروع می‌کرد. ولی اینو مقایسه بکنید، این واقعا در واقع تحول اساسی از استفاده از این الفاظ کلیدی نشانگر اینه که واقعا نه تنها امریکا بدبینه، بلکه داره زمینه‌سازی سیاسی داخلی رو انجام میده برای یک حمله احتمالی. آقای رحیم‌پور، در لحظات گذشته وزارت خارجه عمان گفته که مرحله بعدی گفتگوهای فنی در وین صورت خواهد گرفت. ترجمه این چه است به نظرتون؟ احتمالاً مذاکراتی که در دور دوم امروز انجام شده معطوف بر این شده که بر سر مسائل فنی از جمله نحوه مثلا رقیق سازی یا نحوه برچیدن تأسیسات هسته‌ای نقطه نظرات مشترکی وجود داره که میتونن اونها را مورد ارزیابی قرار بدن. از وین که صحبت میشه امکان اینکه آقای گروسی و آژانس بتونن نظارت بیشتری در این مورد داشته باشن وجود داره. ممکنه که در موضوعات فنی نقطه نظرات مشترک بین طرفین ایجاد شده باشه که این نقطه نظرات مشترک بایستی به یک چارچوب توافقی برسه. ببینید، ما هنوز به مرحله تنظیم پیشنویس متن توافق هم نرسیدیم. یعنی الان هنوز میخوان در مورد موضوعات فنی با همدیگه صحبت بکنن تا به یک چارچوب توافقی برسن. این یعنی که مسیر بسیار طولانی تا رسیدن به توافق در این مذاکره ها وجود داره و فاصله بین دو تا کشور، خواسته ها، امکانات و اقتضاعاتشون اساساً با همدیگه همخوانی نداره. بنابراین موضوعات مختلف رو مطرح میکنن و وارد پروسه زمانبر شدن میکنن. این مسئله ادامه مذاکرات فنی در وین بیشتر از هر چیزی میتونه جمهوری اسلامی رو خوشنود بکنه، چون میتونه زمان بیشتری رو در این حد فاصل بخره. آقای سایح، ولی همین که گفتگوها دست کم در ظاهر به نظر نمیرسه به شکست کامل منجر شده باشه. اگر واقعا اونطوری که طرف عمانی داره میگه باز هم مذاکراتی حالا در ظرفیت فنی در وین صورت بگیره، آیا این به این معنا نیستش که بالاخره هنوز راه چاره‌ای دو طرف میبینن در ادامه گفتگوها؟ باید یادمون بیاد که سال پیش هم به نظر می اومد که به بنبست اساسی نخورده بود و همواره هم جنگ شروع شد. این یک مسائل خیلی امنیتی و واقعا حساسیه که توقع اینو داشته باشیم که بیان علنا در واقع آشکارا بگن که توافق حتمی نخواهد بود و احتمالاً به جنگ میریم. خیلی به نظر نمیاد که بخوان به اون سمت پیش ببرن قضیه رو. اساسا این مسئله خیلی حساسیه. برای همین اگر ما باید بخوایم چیزای علنیشون رو نگاه بکنیم و در مقایسه با در واقع خود فعالیت‌هایی که در پشت پرده انجام میشه عملاً تناقضی وجود داره. ولی مشکل اساسی وقتی که بحث راجع به فنی سازی صحبت می‌کنیم، غنی سازی فقط یک بخششه. مسائل فنی فراتر از اون هم میره. با توجه به چیزی که همین وال استریت ژورنال هم نوشته بود، اگر هم بخوان فقط محدود بکنن صحبت‌ها رو به غنی سازی، دوباره برمیگردیم به قضیه بازفراوری پلوتونیوم و بقیه سوخت‌ها. برای هم اون و نکته سوم هم دوباره بحث بازرسی‌ها پیش میاد و هنوز حتی به این دو تا نکته ما هنوز نرسیدیم. بحث همواره روی خود غنیسازی هستش. از جنبه سیاسی بخوایم به این نگاه بکنیم، خب همواره اشخاصی هستن در کابینه ترامپ مثل خود کوشنر، مثل خود ویتکاف و خود از نظر سیاسی خود کنگره هم خیلی اشخاصی هستن که ترجیح میدن که دیپلماسی ارجحیت داشته باشه. این یک نکته است که با هر حال باید این اشخاص رو راضی بکنن. نکته دوم اینه که شاید دارن وقت میخرن برای در واقع اینکه زیرساختای نظامیشون رو در منطقه قوی‌تر بکنن که بتونن بیشتر با متحدین در منطقه در تماس باشن. با اسرائیل احتمالاً اگه
اگه بخوان از حریم هوایی اردن یا عربستان سعودی استفاده بکنن. برای همین ما همه در واقع داده ها رو نمیدونیم علت اینی که مذاکرات داره ادامه پیدا میکنه به خاطر اینه که آیا دارن به یک توافقی نزدیک میشن یا واقعا هر دو سمت دارن وقت میخرن. چون همونقدر که تهران به وقت خریدن نیاز داره، امریکا هم تا حدی نیاز داره، چون حمله اساسی به جمهوری اسلامی مثل همون در واقع عملیات قبلیشون نخواهد بود. یک کارزار اساسی باید باشه. اول باید موشک‌ها رو از بین ببرن، بعد پیام رسانی بکنن به مردم ایران اگر بخوان قضیه رو به براندازی پیش ببرن و همه این تدارکات خب نیازمند زمانه. آقای رحیم پور، حرفایی در این باره هستش که جمهوری اسلامی حاضر امتیازاتی بده به شرط اینکه ظاهر رو بتونه حفظ بکنه. آیا چنین سناریویی به نظرتون محتمل هست که اگر واقعا جمهوری اسلامی الان با این آرایش نظامی سنگین آمریکایی احساس بکنه که سقوط محتمل هست، بگه خیلی خوب، بگه به نظر چاره‌ای نیست، هسته‌ای رو تا اندازه قابل توجهی بذاریم کنار یا به طور کامل متوقف بکنیم، سر موضوعات دیگر مثل موشکی و اینها دست کم از آمریکایی‌ها وقت بخریم و یک نقشه راهی جلوی خودمون بذاریم تا بتونیم در 6 ماه دیگه، 1 سال دیگه اون رو هم محدود کنیم اونطوری که آمریکایی‌ها میخوان؟ با شما موافقم فرداد. ببینید، مفهوم بازدارندگی اصلا در دکترین امنیت ملی جمهوری اسلامی جایی تعریف میشه که مربوط به سرنگونی و سقوط جمهوری اسلامی باشه، برخلاف بسیاری از کشورها که بازدارندگی رو کوچکترین در موضوع کوچکترین تجاوز یا تعرض به خاک و سرزمین و مردم تلقی میکنن. در جمهوری اسلامی بازدارندگی یعنی به جلوگیری از سرنگونی حکومت، یعنی خط قرمزی که برای حکومت برای دادن امتیازهای بیشتر یا حتی اکثر امتیازها وجود داره یا اصطلاحاً برای تسلیم شدن وجود داره، اون جاییه که مسئله سرنگونی مطرح میشه. حتی جمهوری اسلامی اگر بدون وارد درگیری میشه، وارد جنگی میشه که در انتهای اون، یعنی خیالش راحت باشه، مطمئن باشه که در انتهای اون سرنگون نخواهد شد، حتی شکسته بسته باقی خواهد بود، حتی به لحاظ هژمون گفتمانی دچار خدشه خواهد شد، اما سرنگون نمیشه، تن به اون جنگ هم میده. یعنی در وضعیت جنگی ممکنه بسیاری از توان هسته‌ای و توان موشکی و توان نظامی خودش رو هم از دست بده، اما باقی میمونه، ازش روایت پیروزی درست میکنه و مدعی میشه که ما تسلیم نشدیم که اینها رو به دو دستی تحویل امریکایی ها و غربی ها بدیم، جنگ کردیم، در جنگ دچار خسارت شدیم. بنابراین تا جایی که امکان سرنگونی نباشه، جمهوری اسلامی هم در میدان دیپلماسی مانور خواهد داد، هم از مسئله جنگ در واقع استفاده روایتی برای خودش خواهد کرد. همه اینها بابت اینه که منطق بقا در جمهوری اسلامی بتونه جاری باشه، بتونه اجرایی بشه و معنادار باشه. منطق بقا زمانی هست که سران حکومت سر جای خودشون هستن، سازمان حکومت سر جای خودش هست و امکان روایت سازی توسط حکومت همچنان وجود داره. از این حیث من با دیدگاهی که شما گفتید موافقم. آقای سایه، خیلی ها به خصوص طبیعتاً در بین مخالفان جدی جمهوری اسلامی میگن که مذاکرات به هیچ جایی نخواهد رسید و دیر و زود داره، اما حمله آمریکا صورت خواهد گرفت. ولی صرف این که بالاخره ویتکاف، کوشنر میرن در مسقط، در ژنو، حالا احتمالاً نمیدونم اونها به وین خواهند رفت یا نه، مذاکره میکنن با طرف ایرانی، این که همچنان آقای ترامپ در سخنرانی سالانه‌اش هم اشاره میکنه که همچنان دیپلماسی برای او ارجحیت داره، آیا این تصویر رو به ما نمیده که بالاخره ممکنه با شانس کم، ولی آمریکا فکر نمیکنه که احتمال موفقیت در دیپلماسی صفره؟ خب در عرصه سیاست همه چیز محتمله، اما هر چقدر امریکا و غرب بیشتر از ابزار دیپلماسی استفاده بکنن در قبال ایران، این استفاده به یک حمله در آینده و به یک کارزار نظامی بیشتر مشروعیت میده. میتونن به جهان، به اروپا بگن که ما تمام تلاشمون رو کردیم و جمهوری اسلامی باج نداد، توپ در زمین اونها بود و هیچ کاری نکردن. اما اگه بخوایم برگردیم به مسئله اینی که آیا خود خامنه‌ای حاضر یا در واقع نظام کلا حاضر برنامه هسته‌ایشو اساساً بر بچینه و فکر بکنه که این به بقاش میتونه کمک بکنه، واقعا دو تحلیل وجود داره. این نکته‌ای که همین تو برنامه عنوان شد، جنبه دوم اینه که خب آیا از قذافی یاد نگرفتن؟ وقتی که برنامه هسته‌ایشو برچید دیگه هیچ اهرم فشاری نداشت و دیگه
عملاً آسمان‌هاش و باز بود برای یک حمله که همین اتفاق هم براش صورت گرفت. بعد اینو در نظر داشته باشیم که حالا اگر هم برنامه هسته‌ای رو بتونن تا یه حدی هم بر بچینن، آیا اسرائیل به این قضیه راضی میشه یا خیر؟ اگر دیگه اهرم فشاری نباشه، خب طبیعتاً بقیه در واقع بازیگران منطقه شاید همواره دندان تیز کرده باشن برای آینده جمهوری اسلامی. دیگه وقتی که هیچ دیگه کارتی جمهوری اسلامی نشته باشه، هیچ چیزی هم به اساسی اتمی نخواهد بود. دیگه چجوری میخوام مذاکره بکنن؟ کسی حاضر نیست طرفشون رو بگیره. برای همین اگر اون رو وردارن، فقط وابسته به موشک‌هاشونن که معلوم نیست که وایا به عقیده خودشون هم این قضیه کافی خواهد بود یا خیر برای بازدارندگی یک حمله نوین از اسرائیل. ممنونم از هر دوی شما آقایون. روح الله رحیم‌پور، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از مسقط، و جاناتان سایه، تحلیلگر مسائل خاورمیانه در بنیاد دفاع از دموکراسی، از استودیوی ما در واشنگتن. همزمان با حرکت ناو هواپیمابر جرالد فورد از یونان به سمت آبهای اسرائیل، رهبران دموکرات مجلس نمایندگان آمریکا در تلاشند بر سر یک قطعنامه درباره اختیارات جنگی رئیس جمهوری آمریکا رأی‌گیری کنند. این قطعنامه در صورت تصویب رئیس جمهور ترامپ رو ملزم میکنه پیش از هر گونه حمله نظامی به ایران مجوز کنگره رو بگیره. رهبران دموکرات مجلس نمایندگان گفتن هر گونه اقدام نظامی بدون مشورت و مجوز کنگره خلاف قانون اساسیه. مرضی حسینی، خبرنگارمون از کنگره آمریکا، به ما پیوسته. مرضی، الان سال هاست که کنگره و قوه مجریه دعوای این چنینی دارن که اختیارات رئیس جمهور برای مداخلات نظامی تا چه اندازه است. این طرح چقدر شانس داره دست کم در مجلس نمایندگان؟ فرد بذار با این نکته شروع کنم که دو تا اتفاقی که امروز توی کنگره افتاد و به نظر من جالب اومد. یکی صحبت‌های جان تون هست، فردی که رهبر اکثریت هست در مجلس سنا، و یکی در واقع اقدامی که توسط سناتور کین صورت گرفت در مورد ایران. در مورد اول، این آقای تون همون که فردی هست که در اون گنگ 8 نفره هست، یعنی هفته پیش با آقای مارکو روبیو صحبت کرده. میدونیم که دو تا از اون دموکرات‌هایی که تو جلسه بودن، چاک شومر و سناتور وارنر، اومدن یک هشدار دادن و گفتن موضوع خیلی جدیه. ما تا نشده بودیم از این آدم‌هایی که در اون جلسه بودن از بین جمهوری خواها چه میگن. این فرد امروز اومده و میگه اگر ما قرار هست به جمهوری اسلامی حمله بکنیم، باید برای تغییر رژیم باشه. خیلی حرف مهمی هست و از زبان آدم مهمی شنیده میشه. این سناتور عادی نیست، رهبر اکثریت هست، بسیار نزدیک هست به ترامپ، و اینکه از ادبیات تغییر رژیم استفاده میکنه، به نظر میرسه که یک مقدار موضع محکم‌تری رو ما میتونیم ازش استدلال کنیم از جمهوری خواها مسامحتاً. و نکته دومی هم که مطرح میشه و این هست که سناتور تیم کین 13 روز پیش این قرار بود این لایحه محدود کردن صلاحیت جنگی ترامپ رو برای عدم حمله به ایران بیاره داخل صحن علنی مجلس سنای آمریکا. در تمام این 13 روز ما هر بار ازش خبرنگارا میپرسیدیم، میگفتش که من منتظرم ببینم نتیجه مذاکرات چی میشه. اگر مذاکره خوب پیش نرفت، یعنی وقتی که نزدیک به جنگ شد، اگر لازم شد من این لایحه رو میارم بیرون. حالا امروز، حالا من نمیدونم آیا واقعا چیزی شنیده از در واقع آقای روبیو یا از روند مذاکرات، یا اینکه به طور تصادفی این اتفاق رخ داده، اما بعد از 13 روز امروز میگه من خیلی زود میخوام این لایحه به رأی‌گیری گذاشته بشه. آیا به این معنی هست که یعنی در واقع بهش گفتن آیا حمله نظامی قرار هست صورت بگیره یا نه؟ و در این بین من با سناتور مالن هم صحبت کردم. این مصاحبه رو ببینیم و برگردیم. اول از همه میخواهم از رویکرد فعال و پیشگامانه ایتان خیلی تشکر کنم. واقعا هیچ کسی دیگری در رسانه‌ها و فضای عمومی نیست که اینقدر آشکار و صریح از مردم ایران و انقلاب در حال وقوعشان حمایت کنید. شما خودتان را کاملا در معرض دید قرار دادید و جلو آمدید. من فقط احترام کامل برای کارتان دارم و معلوم است که شنوندگان شما هم با حمایتشان این را نشان می‌دهند. حقیقت این است که ما از خیزش مردم ایران حمایت می‌کنیم تا کشورشان را بازپس بگیرند و به ایران پیش از انقلاب و به قدرت رسیدن آیت الله بازگردند. راستش را بخواهید، مردم ایران در گذشته حتی بیشتر از آمریکایی‌ها طرفدار غرب بودند. در دهه 70 میلادی شمار زنان شاغل در مشاغل حرفه‌ای و زنان در مناصب دولتی در ایران از آمریکا بیشتر بود. ما خیلی مشتاقیم دوباره آن روزها را ببینیم و روابط با مردم ایران احیا شود. اما آیت الله در قدرت است و اکنون در تلاش برای ساخت سلاح هسته‌ای است. ما نمی‌توانیم اجازه دهیم این اتفاق بیفتد. آیت الله و رژیم جنایتکارش ثروت ایران را غارت کرده و برای حمایت از تروریسم در سراسر جهان هزینه می‌کند. نمی‌توانیم این وضع را ادامه دهیم. همزمان منتظر ظهور رهبری در ایران هستیم تا این تغییر رخ دهد. فعلا رهبر مشخصی دیده نمی‌شود. نمی‌خواهیم مثل بهار عربی که هیلاری کلینتون و باراک اوباما رقم زدند یا آنچه در عراق پس از خروج آمریکا و ظهور داعش رخ داد
تکرار شود. نمی‌خواهیم خلأ قدرت در ایران باعث رشد تروریسم شود. بنابراین از مردم ایران برای بازپسگیری کشورشان حمایت می‌کنیم. اما اولویت اصلیمان این است که آیت الله و رژیم جنایتکارش با سلاح هسته‌ای جهان و اقتصاد جهانی را بی‌ثبات نکنند. تمرکز ما روی این نقطه است. در عین حال از خیزش مردم ایران حمایت می‌کنیم و وقتی رهبری ظاهر شود دورش جمع می‌شویم و امیدواریم رژیم آیت الله را برای همیشه براندازیم. این صحبت‌های سناتور مالن مهم هست به خاطر اینکه خیلی نزدیک هست به آقای ترامپ. هر هفته تقریبا با ترامپ ملاقات داره و آدمی هست که از ایالت اوکلاهاما میاد، جایی که احتمالاً تا همین چند ماه پیش جای ایران رو هم در نقشه نمیتونست تشخیص بده. اما خب می‌بینیم که این چند وقته به شدت فعال شده در موضع ایران. خود اینستاگرام منو فالو میکنه، به شدت تعقیب میکنه، از من سوال میپرسه و به شدت قاطعانه علیه جمهوری اسلامی موضع گرفته. و آخرین نکته هم رأیگیری امروز که انجام نشد احتمالاً میره به هفته آینده و هفته آینده هم شانس رأی آوردنش نزدیک به 0 هست. ممنونم از تو. همکارم مرضیه حسینی از کنگره آمریکا. آرش آرامش اوغدان و کارشناس امنیت ملی هم از سان فرانسیسکو به ما پیوسته. آقای آرامش، چطور می‌بینید آرایش کنگره رو، حرفایی رو که از قانونگذاران مختلف آمریکایی داریم میشنویم؟ شاید مهمترینشون حرفای چاک شومر بود وقتی بعد از اون جلسه بیرون آمد. آیا فکر می‌کنید که کنگره به این جنبندی رسیده که احتمالاً یک رویارویی دیر یا زود اتفاق خواهد افتاد و الان بیشتر سر مکانیزمشه که دارن با قوه مجریه در تنش هستن؟ به نظر میاد که کنگره به این نتیجه رسیده که لااقل ریسک یا احتمال یک اصطکاک نظامی هست. به خاطر همین معمولا وزیر خارجه و رئیس CIA نمیرن به گنگ آف 8 گروه 8 نفره گزارش فوق محرمانه بدن، مگر اینکه بالاخره ریسک به جای رسیده باشه که احتمال عملیات نظامی یا اطلاعاتی دولت زیاد باشه. مثلا گنگ آف 8 کی هستن؟ گنگ آف 8 گروه 8 نفرن که بالا رتبه ترین مقامات تقنینی در مجلسین این کشورن. رئیس مجلس و رئیس اقلیت در مجلس نمایندگان، رئیس مجلس و رئیس اکثریت و اقلیت مجلس سنا، پس این شد 4 نفر، رؤسا و رئیس اقلیت مجلسین، کمیته های مجلسین اطلاعات، یعنی کمیته اطلاعات مجلس نمایندگان، رئیس جمهوری خواهش، رانکینگ ممبر یا رئیس اقلیت و دموکراتش و همچنین کمیته اطلاعات امنیت مجلس سنا، رئیس جمهوری خواهش و رانکینگ ممبر یا رئیس اقلیت دموکراتش. این 8 نفرن، بهش میگن گنگ آف 8. جالب اینجاست آقای روبیو سالهای سال خودش یکی از این اعضای گنگ آف 8 بود به عنوان رئیس یا رئیس اقلیت مجلس کمیته اطلاعات مجلس سنا. حالا این خطر یا این احتمال درگیری نظامی بالا گرفته. از طرفی مذاکرات با جمهوری اسلامی به نظر میاد که آنچنان که باید شاید خوب پیش نمیره. من عرض کردم جمهوری اسلامی به جایی باید برسد که هم در مقابل ایالات متحده هم رکوع بکند هم سجود، یعنی از جمهوری اسلامی غیر از تسلیم کامل نباید چیزی انتظار داشت، یا اینکه ایالات متحده به اون حمله نظامی خواهد کرد. سوال اینجاست که حالا در چه مقطعی از لحاظ قانونی، بحث سیاسیشو بذاریم کنار، بنده کاملا موافق حمله گسترده به جمهوری اسلامی هستم که هم مواضع سیاسی آنها رو و هم مواضع نظامی و صنعتی نظامی آنها رو کاملا نابود یا ارزم بزرگ شما آنچنان تضعیف بکنه که یا حکومت سقوط بکنه یا اونا بی ربط بشن. ولی بحث سیاسیشو بذاریم کنار، بحث حقوقیش رو صحبت بکنیم. در قانون اساسی ایالات متحده 2 بار مسئله استفاده از قدرت نظامی به قول معروف ذکر میشه و نگاه میکنید به ترتیب اونها. قانونگذار، اون کسی که قانون اساسی رو نوشتن، اون گروه قانونگذاران اساسی، همیشه تمرکزشون روی اختیارات کنگره بیشتر بوده. به خاطر این فصل اول فصل اختیارات کنگره است، فصل دوم فصل اختیارات ریاست جمهوری و قوه مجریه است و فصل سوم قوه قضاییه و دادگاه. در فصل اول بند 8 قانونگذار و قانون اساسی اختیار رو به کنگره داده که اعلام جنگ کنه. Declaration of War، اعلان جنگ. خب من یه بارم نوشتم آخرین باری که ایالات متحده اعلان جنگ رسمی کرد، رفت در کنگره، نماینده های کنگره رأی دادن و اعلان جنگ رسمی کردن. آخر جنگ جهانی دوم بود علیه مجارستان، بلغارستان و رومانی، متحدین اون موقع آلمان نازی. پس از اون موقع تا حالا دیگر کنگره اعلان جنگ رسمی، مثلا میگم اشتباه نکنید با تقنین برای استکاک نظامی، این اعلان جنگ دیگه نکرده تا حالا.
فصل دوم قانون اساسی که قوه مجریه است، بخش دومش اجازه میده به رئیس جمهور که استفاده بکنه از نیروی نظامی برای دفاع از مملکت، برای دفاع از اشغال و برای اکسیکیوت کردن یا پیش بردن سیاست خارجی. حالا پس دو تا شد. اگر قرار است کنگره معیار اعلان جنگ باشد و پول جنگ رو تأمین بکند، پس رئیس جمهور اینجا چه کار است؟ اگر رئیس جمهور اختیار این رو دارد که خودش استفاده بکنه از قوای مسلح و قوای قهری و موقع، این فصل اول چی میگه؟ پس یه قانونی تصویب کردن سال 1973. ببینید از این همه سال، از 1789 به اینور که قانون اساسی تصویب شد و رئیس جمهور اول اومد سر کار، تا 1973 این بحث کجدار و مریض بود. حالا چرا هم 1973 اواخر جنگ ویتنامه؟ جنگ ویتنام هم declaration of war یا اعلان جنگ نداشت. قانونگذار آمد یک چیز رو تصویب کرد به اسم war authorization، war powers resolution، یعنی قانون یا تصویبیه قدرت اختیارات حربی، اختیارات نظامی جنگی. اگر بخوایم به صورت سرانگشتی صحبت کنیم، اگر رئیس جمهور میخواد بره جای درگیری نظامی سنگین لشکرکشی دامه، باید بره اعلان جنگ بگیره، هرچند که همیشه هم نمیگیره. جنگ عراق اینطور بود، ولی نرفت اعلان جنگ بگیره، رفت کنگره و AUMF که Authorization for Use of Military Force گرفت، اختیاریه برای استفاده از قدرت نظامی. میگم ببینید چقدر همیشه اینجا در کلاه شرعیش واضحه. اگر رئیس جمهور ولی میخواد کار خیلی محدودی بکند، هم در محدوده جغرافیایی محدود، از لحاظ نظامی محدود، از لحاظ زمانی محدود، معمولا نیاز به رفتن به کنگره و اعلام و گرفتن چه اعلام جنگ، چه حتی گرفتن اختیارنامه برای استفاده از قوای نظامی نداره. معمولا اگه بخوایم سرانگشتی حساب کنیم، اگه قرار جای درگیر بشه بیشتر از 60 روز بمونه، باید بره مجلس. اگر قرار است کمتر از 60 روز بمونه، معمولا نیاز نداره. همه اینا رو عرض کردم خدمتتون. الان بحثش دیگه بحث قانونی نیست، بحث سیاسی است. اونهایی که مثلا آقای اوباما زمانی که رفت حمله به لیبی رو و حمایت هوایی کرد از انقلابیون لیبی و حکومت خونخوار قذافی رو بمباران کردند، نه تنها اعلان جنگ از کنگره نگرفت، حتی نرفت یک رأی خشک و خالی بگیره از مجلس. به خاطر همین چه دموکرات چه جمهوری خواه این کار رو کردن. حالا الان در این چینش سیاسی که در مجلس نمایندگان هست که جمهوری خواه با یک رأی بسیار شکننده، یکی دو رأی بیشتر اکثریتن، و از اون طرف هم بسیاری از جمهوری خواه هستن که مخالف جنگن. خیلی از خواستگاه راست افراطی ایزولیشنیست عزلتگرای انزواجی آقای ترامپ از این چپ‌های افراطی اصلا بهتر نیستن، چه بدتر هم هستن. ولی از اون طرف هم دموکرات‌های هستن مثل آقای ماسکوویتز، مثل براد شرمن، اینا تو مجلس نمایندگانه که خیلی خوب موافق این هستن که ایالات متحده و رئیس جمهور از قدرت و اختیاراتش استفاده بکنه، هم جمهوری اسلامی را تضعیف بکند، هم تنبیهش بکند و شاید امیدوارانه راه رو صاف بکند برای سقوطش. به خاطر همین دقیقا نمیدونم و نمیشه به این راحتی حد زد که نتیجه این رأی چه خواهد شد. اگه بخوایم بگیم اونهایی که بیشتر توی اون طیف مترقی پروگرسیو چپ اونوری هستن، مخالف جنگن، اونایی که تو راست افراطی و طرفدار این جنبش سفت و سخت آقای ترامپ و یه عده‌ای هم لیبرتریان هستن، ممکن آقای مسی در مجلس نمایندگان یا آقای رند پال در مجلس سنا، جفتشون جمهوری خواهن، جفتشون چه طیف مگا نیستن ولی از راست‌های لیبرتریان، یعنی میگن اصلا حکومت نباید برود در این کارهای خارجی دخالت بکند. اینها هم از کسانی است که مخالف جنگ خواهند بود، حتی اگر رأی هم ولی آقای آرامش این دعواهای فنی خب الان مدت‌ها سر هر رویارویی نظامی اخیری بین مجلس و دولت وجود داشته، اما سوای دعواهای فنی به نظر نمیرسه که دعوای اصولی جدی باشه. آیا اشتباه میکنم؟ مثلا همون حرفای چاک شومر هم اگر دوباره بخوام معیار قرار بدم، ما مخالفت صریحی به نظر در حرفای او ندیدیم. به نظر میسه در اصول شاید با یک رویارویی با جمهوری اسلامی مخالف نیستن، هرچند ممکنه با فنش، با تکنیکش، با مکانیزمش مخالف باشن. ببینید رویارویی آخه چی؟ اگر فقط میخوان تحریم بذارن چرا؟ نه، من فکر می‌کنم چرا. اتفاقا یک اختلاف جدی هست بین دو طیف و حزبی هم نیست، در هم جمهوری خواه میبینید هم دموکرات ها.
یک طیفی هستش که کلا نمیخواد ایالات متحده در سیاست خارجش سیاست پویا داشته باشه و از نیروی مسلحی که این هم هزینه براش میکنه استفاده کنه. میبینید که یه عده‌ای در مورد حمایت ما از جنگ اوکراین همین حرفو میزنن، یه عده‌ای در مورد در مورد ارزم بزرگ شما حمایت از مردم ایران، یا مثلا بحثم اینه میگم حمایت از مردم ایران نه، مگه بنیاد خیریه اصلا نگید میخواد از مردم ایران حمایت بکنه. این به نفع منافع ملی ایالات متحده است. تضعیف حکومتی که موشک دارد، تضعیف حکومتی که بزرگترین حمایت کننده تروریسم در دنیاست. اگر هزاران نه صدها سرباز و تفنگدار امریکایی رو در عراق و افغانستان به صورت غیر مستقیم و مستقیم از طریق گروه‌های تروریستیش، از طریق گروه‌های میلیشاییش در جنگ عراق و جنگ افغانستان کشته، به اونا اسلحه داده، گروگانگیری کرده، بزرگترین فتنه‌ای در منطقه است. اگر تضعیف این به نفع آمریکا نیست و اگر تخریب این رژیم، فروپاشی این رژیم، نابودی این رژیم به نفع ایالات متحده و منافع ایالات متحده نیست، اون بحث چی هست؟ صحبت اینجاست که آیا هزینه‌اش میارزه یا نه. بحثی که ما داریم می‌کنیم اینه که شما اگر این کارو الان نکنید 6 ماه بعد، 1 سال بعد به مراتب هزینه بیشتر خواهد شد. الانه که جمهوری اسلامی ضعیفه، الانه که حماس و حزب الله، جهاد اسلامی، حوثی‌ها و هشت شعبی اون قدرت سابق رو ندارن. الانه که نشان داده شده این ببر کاغذی جمهوری اسلامی حتی یک کبوتر یا یک بادبادک اسرائیلی هم نتونست در آسمان‌های خودش ساقط بکنه. و الانه که خشم مردم در داخل آنقدر زیاده به خاطر این کشتار و جنایت گسترده‌ای که اینها کردند که همراهی مردم ایران هم میتونید داشته باشید. الان فرصتشه. 6 ماه بعد ممکنه فرصتش نباشه، 1 سال بعد فرصتش ممکنه نباشه، 5 سال پیش هم شاید فرصتش نبود. بحث دموکراتی جمهوری خواه نیست. بحث اختلاف نظر بین طیف ماها که بیشتر طیف چه در حزب جمهوری خواه چه در حزب دموکرات اعتقاد به استفاده از ابزار و آلات مختلف برای سیاست خارجی پویا داریم و فکر می‌کنیم که حضور ایالات متحده در دنیا نه تنها مثبت است بلکه لازم است و به نفع ایالات متحده و به نفع دنیاست. گروه دیگه هم که میگن نه، از چپ افراطی میگن کلا آمریکا بد است و امپریالیست است و حرفای عجیب و غریب از خود متنفرانه. از طرف راست افراطی هم بحث دماغ بالای اصلا این آدمای قهوه‌ای و سیاه و فلان ارزششو ندارن، ما بخوایم براش بریم زر و زور امریکایی خرج کنیم. هر دو به نظر من هم از لحاظ اخلاقی و هم از لحاظ سیاسی کاملا بحث‌های ورشکسته‌ای هستن. یه عده‌ام که کلا توهم دارن این کار موساد بوده و نمیدونم اینا همش فتنه‌های اسرائیل و توهم‌های ضد یهودی ستیزانه انتی سمیتی و کلا دایجر ناپلئونی. ولی بحث اصلی اینجاست. ایالات متحده بنیاد خیریه نیست. بله کشتار بزرگی شده، باید جمهوری اسلامی تنبیه بشه، ولی اگر می‌خواید قانونگذار و مجری قانون ایالات متحده کار رو انجام بده، بهش بگید این به نفع منافع ملی ایالات متحده است. این کار رو الان نکنید، یک کره شمالی دیگه رو دستتون خواهد بود با سلاح هسته‌ای و ایدئولوژی آخر زمانی. اگه الان نکنید جمهوری اسلامی با پولی که میخواد داشته باشد میتواند دوباره گروه‌های نیابتیش رو تقویت بکنه، هسته‌ای و موشکیش رو دوباره راه اندازی بکنه. الان وقت زدن اینها و باید هم گسترده زد. بارها گفتم، بازم میگم، از رأس سیاسی نظامی تروریستی نظام خود شخص خامنه‌ای و سپاه، ارتش، بسیج و نیروی انتظامی، الان ستاد مشترک، فرمانده‌های نظامی، پایگاه‌های سپاه، پایگاه‌های بسیج باید آنچنان باشه که دیگر جمهوری اسلامی قوای قهریش و قوای جهلیش محلی از اعراب و منشأ و مصدری از شر نه برای داخل و نه برای خارج نباشن. ممنونم از شما. آرش آرامش، حقوقدان و کارشناس امنیت ملی از سان فرانسیسکو. با گسترش تجمعات اعتراضی دانشجویان در نقاط مختلف کشور، مدیریت بسیاری از دانشگاه‌ها در سراسر ایران تصمیم به برگزاری کلاس‌های درس به طور مجازی کردند. دانشگاه‌های آزاد تهران مرکز، قزوین، ارومیه، دانشگاه آزاد خراسان رضوی و علامه طباطبایی از جمله مراکزند. به گزارش کانال تلگرام دانشجویان متحد، پیش از این هم دانشگاه‌های کردستان، زنجان، علم و فرهنگ و خوارزمی مجازی شده بود. بسیاری از ناظران این اقدام رو تلاشی مستقیم برای کنترل فضای دانشگاه‌ها و پیشگیری از گسترش اعتراضات دانشجویی می‌دونند. مهدی نخل احمدی، روزنامه‌نگار و فعال سیاسی به ما پیوسته از تورین ایتالیا. آقای نخل احمدی، شما خودتون در ایران فعال دانشجویی بودید. به نظرتون مجازی کردن کلاس‌های درس، برخوردهای مثل این تعلیق دانشجویان چقدر میتونه این اعتراض‌ها رو مهار بکنه طوری که حکومت میخواد؟
سلام عرض می‌کنم خدمت شما جناب فرزاد و خدمت بینندگان عزیز. ببینیم در رابطه مهار کردنش خب بسیار بعید هست که بتونه مهار بکنه، اما میتونه به تعلیق بندازه برخی اثرگذاری‌هایی که دانشگاه میتونه انجام بده. به هر حال الان جمهوری اسلامی خودش رو در یک محاصره امنیتی میبینه، یعنی هم در داخل با اعتراضات قشر بسیار زیادی از مردم مواجه هست. از دیماه در واقع کشتاری که در دیما انجام شد هنوز وقت زیادی نگذشته که اعتراضات دانشجویی شروع شد و همچنین در خارج از مرزهای خودش هم در واقع تهدیدهایی هست که این تهدیدها آنچنان در واقع دور از ذهن نیست که بخواد عملی بشه و اجرا بشه. در این وضعیت هست که جمهوری اسلامی دنبال یک سری راهکارهای در واقع کوتاه مدت و آنی برای مدیریت تهدید در داخل هست. یعنی کشتاری که در دیما انجام داد شاید در همین مسیر هست که در لحظه یا در کوتاه مدت تهدید در داخل رو خاموش بکنه و اتفاقاتی که در دانشگاه ها میفته مثل اینکه مجازی بکنه یا در واقع برخی از دانشجویان رو بخواد تعلیق بکنه، خب میتونه در کوتاه مدت یک سری در واقع تاثیرات بذاره، مثلا تشکلیابی رو یک مقدار سخت‌تر بکنه یا یک مقدار پراکنده بکنه دانشجویان رو از هم، یا در واقع با این احکام تعلیق میتونه یک هزینه فردی بر دانشجویان تحمیل بکنه که یک مقداری شاید برخی دیگر از دانشجویان رو بخواد یک مقدار محتاط‌تر بکنه. اما این راه حل نیست، یعنی صورت مسئله رو احتمالاً جمهوری اسلامی میخواد پاک بکنه اما یا حذف بکنه، اما خود مسئله همچنان باقی هست. خود مسئله چی هست؟ در دیما ما دیدیم که اعتراضات از بازار شروع شد اما بلافاصله رسید به در واقع خود حکومت، برخورد با خود حکومت، برخورد با رهبر جمهوری اسلامی و در اینجا هم در دانشگاه هم مسئله از در واقع دادخواهی یا همراهی با حالا دانشجویان یا کسانی که جان خودشون رو در دیما دست دادن شروع شد، اما بلافاصله رسید به کلیت نظام و خود علی خامنه‌ای. این باگ و شکافی که خصوصا در میان نسل جدید که دانشجویان بخش عمده از اون هستن به وجود آمده، با این چیزها رفع نمیشه. یعنی حکومت میگه ما مجازی میکنیم، بیانیه صادر میشه که ما کلاس‌های مجازی رو هم میام و در واقع تحریم میکنیم، در کلاس‌ها شرکت نمیکنیم. این از یک مسئله صنفی تبدیل شده به یک مسئله سیاسی و ذهنی و بعید هست که جمهوری اسلامی در واقع بتونه با این راهکارها مسئله رو در واقع رفع بکنه یا مهار بکنه. ولی گزینه دیگری هم آقای نخل احمدی به نظر نمی‌رسه الان حکومت داشته باشه. اینطور نیست، چون اگر فضای دانشگاه رو باز نگه داره به نظر این اعتراض‌ها میتونه گسترده تر بشه. علیرغم این کشتار بی سابقه هم دانشجویان نشون دادن خیلی ترسی از حتی برخوردهای حکومت ندارن. بله خب حکومت در واقع در یک تنگنای عجیبی قرار گرفته. یعنی از یک طرف در واقع اگر ادامه بده به این وضعیت، خب در گذشته هم سابقه داشته است که دانشگاه‌ها به شکلی موتور محرک خیابان‌ها بودن. یعنی وقتی دانشگاه این اعتراضات گسترده شده، خب تونستن خیابان رو هم با خودشون همراه بکنن و شرایط ایجاد بکنن که اعتراضات گسترده بشه. اما از طرف دیگه‌ای در واقع در شرایط کنونی خب جمهوری اسلامی میدونه که اگر قرار باشه که در واقع بخواد حالا با یک مسامحه‌ای با این مسئله برخورد بکنه، تهدید خارجی رو بنای فرض روی مسئله تهدید خارجی نمیتونه خیلی مدیریت بکنه. تلاشش است در داخل این تهدیدهای داخل رو مدیریت بکنه که اگر اون تهدید خارجی بخواد عملی بشه، اینها این تهدیدها روی هم سوار نشن و شرایط ایجاد نکنن که امکان مدیریت براش نباشه. به خاطر همین هم هست که اولین ترین شاید اون اقدام امنیتی رو در رابطه با جامعه و دانشگاه می‌بینیم در گزینه‌های اجتماعی قرار می‌گیره. ممنونم از شما مهدی نخل احمدی از تورین ایتالیا با ما، و ممنونم از شما که بیننده برنامه 24 امشب بودید. این برنامه رو کمی دیرتر میتونید در یوتیوب دوباره ببینید.